طفلی و دامان مادر خوش بهشتی بوده است. چون به پای خود روان گشتیم سرگردان شدیم. مادرم در همه حالت چه حاضر و غایب پیوسته در یاد فرزند است. آرامی و صحتی و خوشگفتار فرزند را دیده می بالد. عجب دنیا رنگین و زیبا دارد مادر. مادر آفتابی سحر، ای پناه روزگار من. با نوای لحن مهرت زنده باشی بهاری من. شبها بیدار میمانی تا من آرام بخوابم. در دعای نامی مرا با امید نیک یابی. مادرم تو بخت فرزند قیمتت را کی بداند. هر کی مهر تو را دارد در جهان غم نماند. مادر کسی بهیمت باشد، دیدار شریف او غنیمت باشد. از مخزن پند آن بگیر ارزانی، فردا چه کنی که گنج قیمت باشد. فرزندای نامدار و مشهور محض با دعای دستی مادر به قلعه مراد رسیدند. احترامی مادر عملی نیک بوده. وظیفه شراره چشمه مادر ستاره راه درخشان است. گر تمام عمر گشتم واژه دیگر نبود. مهربان بسیار دیدم هیچ کس مادر نبود. حرمت هر کس جدا و حرمت مادر جدا. مادر من خالق روی زمین بعد از خداست. مادر سرچشمه زندگی است. زندگی از مادر آغاز می یابد. کلمه مادر از 5 حرف عبارت بوده. هر یک حرفی و یک معنا را دارد. حرف مهربانی، حرف آداب، حرف دل، حرف عقل، حرف رحم. یعنی مادر شخص مهربان و رحمدل است. مادر بهار عمر، گلگون درخت من، سلطان تخت دل، سامان بخت من. ای جان مادرم، جانان مادرم، یک شاخه گل ریحان مادرم. مادر سرود من، بود و نبود من، ای قبله امید، صبح سجود من. ای جان مادرم، جانان مادرم، یک شاخه گل ریحان مادرم. مادر سرشت من، بوی بهشت من، مادر خدای من، در سرنوشت من. ای جان مادرم، جانان مادرم، یک شاخه گل ریحان مادرم. مادر شخص است که حتی دنیا با تمام هستیش جای او را گرفته نمیتواند. بهترین بوی کشیدم بوی نان مادرم. بهترین ابرو که دیدم ابروان مادرم. نرمتر از دست مادر من ندیدم در جهان. بهترین مرهم برایم دستکان مادرم. ایا مادر همیشه زنده باشی، همیشه بر لب پرخنده باشی. اگر بینی که عمرت کم بمانده است بگیر از عمر من تا زنده باشی. نبینی روی غم ای مادر جان، از عمر من زیاد زنده باشی. چون فرشته روی زمین هستی مادر جان. شب روز شد و خواب نداری آچه، بر آمدنم لحظه شماری آچه. تا وعده آمدن نگیری از من، گوشی را ز دست نمی گذاری آچه. این خانه مزار است اگر آچه نباشد، گلها همه خار است اگر آچه نباشد. دنیای تو را مهر و وفا پیچ کند هم، اینها به چه کار است اگر آچه نباشد. هر روز تو شادی و طربناک شود، لک چون ماتم پار است اگر آچه نباشد. تنها شوی و با علامت قصه بگویی، نومید شعار است اگر آچه نباشد. دل گریه کند پیش همین قسمت تلخم، بس خسته و زار است اگر آچه نباشد. سرخم بیروی بین همه خویش و تباران، دنیا همه تار است اگر آچه نباشد. گر تمام عمر گشتم واژه دیگر نبود،
مهربان بسیار دیدم، هیچ کس مادر نبود. حرمت هر کس جدا و حرمت مادر جداست. مادر من خالق روی زمین بعد از خداست. در میانی کوهساران، با نوای آبشاران، با صفای چشم ساران، با سرودی باد و باران، با درودی نوبهاران، جان عطا کردی مرا، جان عطا کردی و خود را کاستی، روز و شبها در سر گهواره من، مادری من، مادری غمخواره من، مادری من، مادری بیچاره من. از پی روزی دویده، خوشه ها را چیده چیده، تلخ و شوری ها چشیده، رنج دنیا را کشیده، گنج دنیا را ندیده، دل عطا کردی مرا، دل عطا کردی و خود را کاستی، روز و شبها در سر گهواره من، مادری من، مادری غمخواره من، مادری من، مادری بیچاره من. با دعای آسمانی دادی میراثم جوانی، عاشقی و دلستانی، شاعری و جانفشانی، هم دوام زندگانی. عمر بخشیدی مرا، عمر بخشیدی و خود را کاستی، روز و شبها در سر گهواره من، مادری من، مادری غمخواره من، مادری من، مادری بیچاره من. عزیز و مهربانم کیست مادر، فروغ دیدگانم کیست مادر، زبانی مادری آموخت بر من، همیشه در زبانم کیست مادر. ای مادری جان، ای خوشتر از جان، در روز عیدت شعر مرا خوان، عیدت مبارک، عیدت مبارک. با نورش گرچه این خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر، نمی گردد ولیکن آن برابر به این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما، همیشه بر سر گوهر ما، نکرده میژه ته بنشسته شبها، کلان کرد او چوجا بگرفته در بر. گنج دنیا برکشیدم، ارزش مادر نشد. سیم و زر را برکشیدم، قیمت مادر نشد. آنچه خوردم هر لذیذ در تمام عمر خود، لذت شیر سفیدش قیمت طلا نشد. مادر آن سرچشمه جوشان حیات است که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گرداند. مادر سرچشمه مهر و محبت، شفقت بیکنار و نور هر یک خاندان است. مادر توی آن ماهتاب درخشان که با نورهای مهربانت شبهای تیره و تاریک ما را روشن می‌سازی. مادر توی آن آفتاب در زندگی که به ما گرمی می‌بخشی. مادر زندگی از تو آغاز می‌گردد و دنیا از بوی مقدس تو عطرگین است. مادر بانوی هر یک خاندان، حسن بخش زمین و آسمان و نصرت بخش تمام روح انسان هستی. ذکر دل من همیشه نام مادر است. اوراد زبان من کلام مادر است. من واصف عشق مادر محبوبم، فهرست کتاب من مرام مادر است. کسی زیباتر از مادر نباشد، چو رخسارش ماهی انور نباشد. یقین می‌دانی که در دریایی هستی، از او ارزنده در گوهر نباشد. تمام تاریخ انسانیت محصول آفریدگاری زن مادر است. بزرگترین شخصیت‌های تاریخ، اربابان دولت و سیاست، علم و فرهنگ
ادبیات و هنر تربیت دیده و پرورده مادر بوده‌اند و اگر گردشی جریان ها برد و بخت ارزش و دستاوردهای تاریخی انسانیت با نام و فعالیت و میراث آنها علاقه‌مند باشند، پس در این کارنامه و شرایط و منزلت زن مادر از همه بالاتر است. مادری جان، زندگیم، هستیم، هم خانمان و مادرم، نبض دل در هر نفس در جسم و جانم مادرم. چشمی گشاده شنیدم اللهوی شعر تو، چه گفته از اول حرفی زبانم مادرم. شادیم در آغوش تو هست به عهد و کنار، چون بشین گوهر گردش در جهانم مادرم. چون بگفتی معنای مادر وطن، خود یک بود معنای سرسبزی ملک و مکانم مادرم. تو هستی رزق و فیض خاندانم زم شود، لحظه گر نیستی به تو خزانم مادرم. خانه ام را هستیت روشن کند، همچون چراغ لطف و لبخندی تو زیبی آشیانم مادرم. چون نهانی وصفی مادر گفته است، از صدق دل قوه دل نیرو و تاب و توانم مادرم. اگر یک بار دیگر به دنیا بیایم، بپرسند چی میخواهی؟ نمیدانم دیگران چی میخواهند، اما من باز هم میخواهم فرزند تو باشم مادر جان. بمیرم در همه حرف و صدایت، بگردم خاک مادر پیش پایت. نمییابم سخن ای مادری جان، که آن ارزد به قدر بی بهایت. مادری رو دیدم، از چشمانش اشک جاری میشد. از او پرسیدم مادر جان چرا گریه میکنید؟ گفت من 4 فرزند خود را در یک خانه خرد کلان کردم، خوراندم و پوشاندم، اما در ایام پیریم در 4 خانه کلان خود برای من جای نمییابند. بشکند دستی که بالا بر سری مادر شود، اشکگریان می شود چشمان مادر تر شود. آنکه در آزار جان مادری بیچاره است، کور گردد راه خویش پیدا نگردد کر شود. آنکه مادر را برون می سازد از درگاه خویش، در بدر گردد فقط به خانه و بیدر شود. مادر سرچشمه مهر و آغاز هر خوشبختی است. نگاهی مادر داروی هر درد است. مادر اولین استاد و بهترین راهنما در زندگی است. دستی مادر ملایم ولی قوت بخش دل است. مادر مثل بهار است، هر جا که باشد آنجا زندگی می شکفد. هیچ محبت پاکتر از محبت مادر نیست. 100 دوست کم است که اگر مادر نباشد. مادر تکیهگاه فرزند در روز سختی و شادی است. لبخند مادر بهترین تحفه دنیاست. مادر دعای زنده و همیشه در بر فرزند است. توی درمان به دردی بدوایم، توی آرام جان بنوایم، توی گنج نهان به بهایم. ندیدم بهتر مثل تو مادر.
دولتی فرزند مادر است. شاعران و ادیبان عالم سیمای واقع او را با سخن نشان داده نامش را تا ماه برآوردند. مادر به چنین قدردانی سزاوار از زندگی خود شعر است که با الله مادر ابتدا گرفته با نام آن خاتمه می‌یابد. انا همین بزرگی و شهامتی او را به نظر گرفته مادر را تمثالی وطن می‌دانند. هر فرزندی که قیمت مادر را داند با دعایش خوشبخت و شهرتیاب می‌گردد. دست دعای مادر کلید در خوشبختی ماست. صد جان و دل فدای یک نوع دعای مادر. فتح و گشا اشارت دست دعای مادر.